زندانی که در یک چشم به هم زدن ملکه کشور شد. سلام، به کافه بیو خوش اومدین. حدود 200 سال قبل از تبدیل شدن انگلستان به بریتانیای کبیر امروزی، هنری هشتم بر انگلستان حکومت میکرد. او در سال 1491 میلادی به دنیا آمد و بین سالهای 1509 تا 1547 طبق سنت امپراتوری موروثی انگلستان پادشاه بود. هنری هشتم در طول زندگی خود 6 ازدواج رسمی داشت. او از همسر اولش کاترین یک دختر داشت به نام مری، ولی همه منتظر تولد یک ولیعهد پسر بودند. متاسفانه 7 بارداری بعدی کاترین نتیجه جز سقط نداشت. پس از ماجرای نازایی کاترین، تمام خانواده‌های معروف انگلستان تلاش کردند تا دخترانشان را به پادشاه معرفی کنند. هنری که مردی زنباره و عیاش بود، با زنان بسیاری ارتباط برقرار کرد و حتی صاحب اولاد پسر نیز شد. ولی از آنجا که هیچ کدام از این فرزندان حاصل یک ازدواج رسمی و شرعی نبودند، نمی‌توانستند ولیعهد شوند. یکی از این خانواده‌ها خاندان بولین بودند که در تلاش بود تا دخترشان آن بولین را به پادشاه عرضه کند. آن بالاخره توانست نظر شاه را جلب کند و باردار شود. هنری پس از بارداری آن به سرعت مراسم عقد را برگزار کرد و او را همسر قانونی خود نامید. 100 روز بعد آن بولین دختری به دنیا آورد و او را الیزابت نامید. متاسفانه 2 سال بعد آن به خاطر تهمتی که در دربار به وی زده شد اعدام شد. ادوارد ششم حاصل ازدواج هنری هشتم با جین سیمور بود. او از این موضوع خیلی خوشحال شد، چون اعتقاد داشت فقط یک مرد میتواند بر کشور حکومت کند. و الیزابت پس از اعدام مادرش در سال 1536 به دستور هنری هشتم به عنوان کودک نامشروع اعلام شد و از خط جانشینی کنار گذاشته شد. اما الیزابت دوران کودکی و نوجوانی را با مراقبت‌های آموزشی مناسبی پشت سر گذاشت و به یادگیری زبان‌های اسپانیایی، فرانسوی، ایتالیایی و لاتین پرداخت. او بزرگ شد و تبدیل به زنی شد باهوش و زیرک. بعد از مرگ هنری هشتم، ادوارد که فقط 9 سال داشت، پادشاه انگلستان شد. ولی چند سال بیشتر نگذشت که به خاطر بیماری درگذشت و مری دختر همسر اول هنری هشتم به سلطنت رسید. مری فکر می‌کرد که الیزابت در حال توطئه بر علیه اوست، بنابراین او را در برج لندن زندانی کرد. اما دوران حکومت مری نیز طولی نکشید و یک روز تعدادی از اعضای شورای سلطنتی برای گفتن خبر مرگ مری یکم به سوی هیتفیلد، همان قلعه‌ای که الیزابت در آن زندانی بود، شتافتند. آنان الیزابت را زیر درخت بلوطی در حال خواندن کتاب مقدسی به زبان یونانی یافتند. اعضای شورا فوراً پیش او زانو زدند و با ادای احترام او را ملکه انگلستان خواندند. الیزابت به زانوانش افتاد و این جمله را به زبان آورد: این اراده پروردگار بوده و در نظر ما شگفت‌انگیز است. بدین ترتیب او در یک چشم به هم زدن از یک زندانی به ملکه جدید کشور تبدیل شد. الیزابت در نتیجه آموزش‌هایی که دیده بود، ملکه‌ای باسواد و فرهیخته‌ای گردید که ویژگی‌های سواد و هوشمندی او در مدیریت کشور و سیاست‌های داخلی و خارجی انگلستان تأثیر مثبتی داشت. دوران حکومت الیزابت اول 45 سال طول کشید که به عنوان عصر طلایی انگلستان شناخته می‌شود. این دوره از دوره‌های درخشان ادبیات انگلیسی است که باعث غنای ادبی و ارتقای سطح فرهنگ عمومی کشور شد. به زودی دربار الیزابت محفلی برای شاعران، نقاشان، موسیقیدانان و نمایشنامه نویسان گشت که مشهورترین آنان ویلیام شکسپیر بود. الیزابت نمایشنامه‌های او را بسیار دوست داشت. الیزابت اول هرگز ازدواج نکرد. او به استقلال کشور خیلی اهمیت میداد و مردم از صمیم قلب او را دوست داشتند. وقتی که درگذشت، مردم لندن برای سوگواری بهترین ملکه‌ای که تا آن زمان داشتند به خیابان‌ها آمدند. از جملات معروف او این است که وجدان پاک و بیگناه از هیچ چیزی نمی‌ترسد. امیدوارم از داستان تاریخی امروز خوشتون اومده باشه. لطفاً لایک و سابسکرایب رو فراموش نفرمایید و تو کامنت‌ها از نظرات خودتون نسبت به داستانا مطلع کنید.